انکیدو حامی دوست خویش باد و همگامش را پاسبانی کند، که مر او را از همه حفره ها که بکردند گذر دهاد. در همایش خویش شاه را به تو در سپرده ایم، بود که در بازگشت شاه را به ما باز سپاریم. این جملات زیبا و شاعرانه انتهای لوح دوم افسانه گیلگمش به نظر میرسه که خطاب مردم شهر به انکیدو باشه، متعاقب درخواست اله نینسون از انکیدو. اله نینسون مادر گیلگمش وقتی که متوجه تصمیم گیلگمش میشه که میخواد بره با نگهبان جنگل سدر یعنی خونببه یا هووه به ترجمه شاملو به جنگه، شیون میکنه به درگاه خدایان گله گذاری که آخه این چه پسری بود به من دادید با این هوا و هوس ها که در سرش هست و این چه هدفیه که چه خیالیه که در سر میپروره. ولی خب به هر حال از خدایان درخواست حمایت برای پسرش میکنه، الفاظ جادویی میخونه و بعد انکیدو رو احضار میکنه، میگه تو از بطن من نیستی، اما من از تو میخوام که از پسرم گیلگمش در این سفری که میکنید و در این پیکاری که در پیش دارید حمایت بکنید. و از یه جایی به بعد من که تو ذهن خودم تخیل میکنم به نظر میرسه که مردم شهر اروک هم به پیشواز این دو پهلوان میان، پهلوانانی که همین چندی پیش با هم دست به یقه شده بودن، کشتی گرفته بودن و داستان به شکل تقابل بین این دو پیش میرفت ولی خیلی زود به دوستی تبدیل شد. حالا شما مردم شهری رو که از گیلگمش پناه برده بودن به انکیدو که بیاد گیلگمش رو مهار کنه، به این شکل میبینید که انگار در بدرقه این دو پهلوان یک همچین شعاری میدن که شاه را، خطاب به انکیدو، شاه خودمون رو به تو در سپرده ایم، بود که در بازگشت شاه را به ما باز سپاریم. اما خب این هووه کیه؟ چیه؟ چه نشانه هایی در متن داستان هست و همینطور از کاوش های باستان شناختی چی به دست آمده از این هیولای جنگل سدر؟ اگر ما بتونیم یه کلیدی پیدا بکنیم، یک سرنخ‌هایی پیدا کنیم که بفهمیم این چیه، طبیعتاً در تفسیر داستان گمراه نمیشیم و به غلط نمیریم. من در قسمت قبل مختصراً به این شکل گفتم که اون روایت کلاسیک آشنا برای ما ایرانی ها و همینطور آشنا برای در واقع عبرانی ها یعنی عهد عتیق، که یک منجی، یک سوشیانسی میاد و یک حاکم ظالم مثل فرعون یا مثل نمرود یا مثل ضحاک رو میخواد از بین ببره. داستان به این شکل پیش نمیره. در الواح 12 گانه شما در لوح دوم میبینید که انکیدو با گیلگمش دوست میشه و حالا اینها یک هدف جدیدی رو برای خودشون تعریف میکنن. من میخوام توی این محتوا برای شما بگم که هووه کیه و چطور باید شناختش. اجالتا گفتم که حاکم ظالم نیست، یعنی یک شخص سیاسی نیست، یک حکمران یا فرمانروا نیست. اینجا میخوام بگم که پس چی هست تا اینکه بتونیم در الواح بعدی و در ادامه ماجرا یه برداشت درستی، یه تفسیر درستی از داستان داشته باشیم. چیزی که قدر مسلم باید به شما بگم و از خود الواح و جملاتی که در الواح اومده پیداست این است که یه کار نکردنیه، یه کار نبایدی و نشایدیه که گیلگمش به سرش زده انجام بده. از جمله مثلا در این قسمت از همون لوح دوم شما میبینید که پیران شهر اروک جملاتی که خطاب به گیلگمش میگن برای اینکه منصرفش بکنن دال بر اینه که گیلگمش تصمیم گرفته که از یه خط قرمزی عبور بکنه، تصمیم گرفته یه کار نبایدی نکردنی رو بکنه. این کار شایسته نیست و نباید کرد، از جمله به این دلیل که هووه یه موجود مهیبیه بسیار ترسناکه. من بخونم جملات رو براتون. پیرسالان اروک فراخ میدان با گیلگمش به پاسخ گفتند تو برنای گیلگمش و دست قلب تو بر تو چیره است، از آنچه به انجامش دل بسته‌ای آگاهیت نیست. آنسان که دهانها از دیربازها گفتند هووه را هیبتی سخت هول انگیز است، که است آنکه با نبرد افسارهایش براید.
جنگل را همه جا گرد بر گرد به 60 فرسنگ دوتایی خندق فرا گرفته که است آن کو به قلبش راه تواند برد. فریاد هووه غریق طوفان بزرگ است، دهانش آتش است و دمش مرگ. تو را چه چیز به این برانگیخته است؟ تاکید بر این است که یه موجود ترسناکیه، چرا داری میکنی؟ و حتی به گیلگمش میگن اصلا تو جوونی، نمیفهمی داری چی کار میکنی. خیلی جالب است که این محتوا از زبان پیرسالان، از زبان مردم خردمند، مردمی که گذشته رو به خاطر میارن و بنابراین در جملاتی که به گیلگمش میگن به گذشته ارجاع میدن. میگن که همواره اینطور گفته شده، قول مشهور اینه، دهانها از دیربازها گفتند. جالب اینجاست که خود گیلگمش هم خودش احساس میکنه که داره یه کار بزرگی رو میکنه که مثل یه جور توهین به مقدسات میمونه و این وقتی که تردید رفیقش انکیدو رو میبینه جملاتش داله بر اینه. این جملات رو بر شما بخونم. گیلگمش دهان گشوده با انکیدو گفت پس ای دوست من، کی است که تواند به آسمان برآمدن؟ خدا آن؟ آری جاودانه با آفتاب در آن مسکن گزیدند، اما آدمیان را هر یک روزی چند شماره دادند. پس هرچه کنند باری به جز نسیم هوا نتواند بود. اگر از همکنون از مرگ در هراسی، تو را این فضیلت که قهرمانت نامند به چه کار آید؟ اگر از پا در می آیم بگذار دست کم از خود نامی به جای نهم. بگذار بگویند گیلگمش با هووه زورمند تعهد پیکار کرده بود. بنابراین داره میگه که داره یه کنایه‌ای هم به خدایان میزنه، میگه از اینا میترسی؟ مگه اینا چه کار کردن خودشون اون بالا نشستن، اینجا زندگی من شما رو محدود کردن. بذار بکنیم آن کاری رو که هیچ کس جرأت انجامشون نداره، بذار بزنیم به سیم آخر. داره اینو میگه. ما تو فارسی اینجور مواقع میگیم طرف میخواد بزنه به سیم آخر. گیلگمش واقعا تصمیم گرفته بزنه به سیم آخر و یک همچین کاری رو بکنه که در حکم رد شدن از این خطوط قرمز. به خصوص مایلم بدوری بکنم که مطابق با داستان هووه نگهبان جنگل سدره، نگهبان جنگلی است که متعلق به ایشتار ایزدبانوه و بنابراین هر چه که هست، هر موجودیتی که هست گماشته مشروعه، legitimate، گماشته است که از ناحیه خدایان به این سمت منسوب شده و بنابراین حمله کردن به هووه در حکم به چالش کشیدن خدایانه. اگرچه اله نینسون به ویژه شمش خدای، یعنی خدای خورشید رو، خدای آفتاب رو صدا میکنه و شمش خدای در تمامی این مسیر حامی گیلگمش باقی میمونه. یه نسبت به خصوصی بین این شمش یعنی خورشید که در زبانهای عبری، آرامی و عربی، حتی عربی امروز، اسمش خیلی شبیه به زبان اکدی تلفظ میشه، شمس دیگه، درسته؟ عربی میگیم شمس و فکر میکنم آرامیش هم چیزی شبیه به اینه. من راجع به این ارتباط بین خورشید و گیلگمش در یک محتوای دیگه در آینده برای شما جداگانه توضیح خواهم داد. اجالتا مد نظر بگیرید که خدایی که به خصوص حامی گیلگمشه خدایگان خورشیده و بنابراین در طول سفر وقتی دارن به سمت جنگل سدر حرکت میکنن، گیلگمش یک مراسم آیینی به جا میاره، یک فدیه‌ای میده، یک قربانی میکنه و در مراحل مختلف از خدای حامی خودش یعنی خورشید میخواد که یک رویایی به اون الهام بکنه که خوشیمن باشه و دلش رو قرص بکنه و حمایت خودش رو نشون بده. مکررن شما میبینید که انکیدو برای اینکه گیلگمش رو از جریان باد حفظ بکنه برایش حائلی میسازه تا گیلگمش بتونه استراحت کنه، بخوابه و ضمناً خواب ببینه و وقتی که خواب میبینه این انکیدوه که خواب رو گزارش میکنه، یعنی در حقیقت تعبیر میکنه برای گیلگمش و خوابهایی که میبینن غالباً خوابهای مثبتی است که حکایت از حمایتگری شمش خدایی داره در این جنگ. یه نکته دیگه که برای تفسیر داستان اهمیت داره اینه که این دو با هم متحد شدن و به اتحاد این دو نفر به مثابه دو تا مرد جوان و زورمند در متن داستان اشاره مؤکد میشه. یه بخشی رو بخونم. میگه آنگاه آنان دست در دست
این متعلق به لوح سومه. آنگاه آنان دست در دست به سان نرگاوان وحشی به جنگل در تاختند و هووه نگهبان جنگل ها نخستین بار سرشار از اضطرابی مرگاور یکی غریو برداشت. اگر مردی با خود تنها ماند پیروز نتواند شد، اما چون دو تن باشند توانند. بیگانگان نیروهاشان پراکنده می شود و نیروهای دوستان با هم گرد می آید. اینجا یکی راه پرنشیب است که به تنهایی نمی توان پیمود، اما چون دو تن به هم برایند به یاری هم با آن برایند. تناب سریس بر نمی گسلد و دو شیر بچه به هم از پدر خیش به نیروتر باشند. این بند که خوندم در لوح پنجم هم به همین شکل تکرار میشه. بنابراین یه تأکیدی هست که این دو شیر بچه با هم از پدر خیش به نیروتر باشند. من نگاه کردم دیدم در ترجمه های دقیق تر از جمله از آقای اندرو جورج که یه ترجمه محققانه تری همراه با حاشیه و تفسیر ارائه داده و همینطور ترجمهش خیلی دقیقه، به نظر میاد حتی ترجمه تحت اللفظی کرده. وقتی خواسته این قسمت رو ترجمه کنه صحبت از پدر خیش نیست. مثلا در ترجمه انگلیسی آقای اندرو جورج آمده Mighty Lion، یعنی شیر نیرومند، اما به ارتباط به این که دو شیر بچه قراره به پدر خودشون غلبه بکنن، این رابطه پدری پسری مورد اشاره ظاهرا در متن داستان نیست اگر ترجمه آقای اندرو جورج رو مد نظر بگیریم. اما خب من آنچه که در پی خواهم گفت، آنچه که در ادامه محتوا خواهم گفت، در واقع ثابت میکنه که اگر شاملو با اون حس شاعرانه خودش احساس کرده که این دو شیر بچه طبیعتاً باید با پدر خودشون در آویزند و این کانفلیکت یا این مواجهه رو در واقع با پدر خودشون دارن، به راه خطا نرفته. اما چی میتونیم بگیم راجع به این که هووه چیه؟ خیلی جالبه که در کاوش‌های باستان شناختی ما میدونیم که مردم سومر قدیم و مردم بابل قدیم چجوری تصویر میکردن، چجوری تصور میکردن هووه رو. و خب میتونید حدس بزنید که این اطلاع خوبی به ما میده. یه اطلاع درون متنی نیست، یه اطلاعی است که از بیرون متن پیدا کردیم بر اثر کاوش‌های باستان شناختی، به خصوص از شهری به اسم سیپار. پلاک‌هایی به دست آوردن که اینها کوچیکه، در حد مثلا 5 تا 8 سانتی متر قطرش، به صورت دایره‌واره و یک چهره‌ای رو نشون میده. این چهره انگاری تلاش کردن که خیلی ترسناک باشه، چشم‌ها از حدقه در اومده، کج و کوله، یک شیارهایی که حالا یا شیارهای صورت این موجودیت یا این هیولاست، یا چنان که بعضی حدس میزنن ممکنه الگوهایی از روده گوسفند باشه روی چهره هووه و شکی ندارن که به تعبیر باستانشناسان این یک آپوتروپایکه. ما ایرانی ها به این میگیم دفع شر یا علامتی که جلوی در خونه ها هنوز هم توی خاورمیانه تو کشور ما هم این کارو میکنن، یا علائمی آویز میکنن جلوی در به خصوص یا جلوی درگاهی که این کارکردش دفع بلاست یا دفع چشم زخمه، دفع نیروهای اهریمنیه. تصور میکردن که با گذاشتن این علامت میتونن نیروهای اهریمنی رو دور کنن از محیط منزل. کارکرد این پلاک هایی که داره هووه رو نشون میده در سومر قدیم و بابل قدیم همین بوده. یعنی نه فقط نگهبان جنگل سدر، بلکه نگهبان تمامی دروازه ها بوده، نگهبان آستانه ها بوده. و اگر شما میخواستید که از آستانه‌ای عبور کنید و از مرحله‌ای به مرحله بعد برید، یه کار بزرگی بکنید، یه کار نکردنی که در حکم عبور از خط قرمز باشه، شما در حقیقت به صورت طبیعی مواجه میشید با صورت هولانگیز هووه. من فکر میکنم این سرنخ بسیار خوبی به ما میده تا بفهمیم که ما با چی طرفیم و داستان داره به کدوم سهم. خیلی خوب، اگر هیچ نشانه‌ای نه در متن هست و نه در آثار باستان شناختی که هووه نمادی از یک جور حکومته یا یک نوع حاکمه، بنابراین ممکنه تفاسیر روانشناختی به خصوص روانشناسی ژرفا که بنیانگذارانش زیگموند فروید و کارل گوستاو یونگ هستن بتونن به ما کمک کنن که
ما با چی طرفیم و داریم به کدوم سمت میریم. اتفاقا در نامه‌هایی که اکتبر 1911 بین یونگ جوان و فروید رد و بدل شده صحبت بر سر افسانه گیلگمش، چون در این نامه‌ها اشارات مختصره و معلوم نیست که اینها دارن به چه نوع گفتگوهایی اشاره میکنن، یعنی متن گفتگوهای قبلیشون در دسترس نیست، خیلی روشن نمیکنه که نظر یونگ در اون مقطع و نظر فروید در اون مقطع چی بوده. یونگ میگه که من در حال بررسی هستم و نمیخوام تا قبل از اینکه کاملا بررسی کردم نظر خودم رو ابراز بکنم و اشارات فروید هم در پاسخ به یونگ خیلی مختصر هست. جالب است که چون در اون دوره یعنی اوایل قرن 20 تازه شروع کرده بودن ترجمه و در ترجمه ها غلط هایی وجود داشت، از جمله در آوانگاری از اسامی این پهلوانان، این کاراکترهای اصلی. بنابراین اسم انکیدو مثلا در نامه فروید به شکل دیگری میاد. اونها خیلی بروز بودن و تازه ترین یافته های باستان شناختی و اسطوره شناختی رو بررسی میکردن و مورد تحلیل قرار میدادن، چرا که در این عقیده بودن که اسطوره ها در حقیقت خیلی بیشتر از اون که بخواد تاریخ سیاسی رو روایت کنه داره از چیزی عمیق‌تر در حیات بشر حرف میزنه، از چیزی که در متن زندگی اجتماعی و روزمره جریان داره. خلاصه برای شما بگم، یونگ بعدها چندین سال بعد نظر خودش رو در ارتباط با افسانه گیلگمش و مفهومش در کتابی به اسم دگردیسی های روان و نمادهایش بیان میکنه. این کتاب توسط آقای جلال ستاری، مرحوم جلال ستاری ترجمه شده. من شخصا نتونستم بهش از اینجا دسترسی پیدا کنم. شما هموطنان که داخل ایران هستید اگر چند اهل مطالعه کتاب باشید و زبان یونگ رو بشناسید، اصطلاح شناسیش رو بشناسید، یه مثلا تصور کلی از روانکاوی ژرفا داشته باشید، میتونید این کتاب رو تهیه کنید. اسمش رو دوباره بگم، دگردیسی های روان و نمادهایش. اونجا توضیح میده که انکیدو نماد تمنای بازگشت به آغوش مادره، یک نوع به لحاظ روانشناختی نوعی پسرفت رو نمایندگی میکنه. رگرژن به چی؟ به آغوش مادر و لذت هایی که در پناه مادر و پیکر مادر برای یک پسر بچه هست. همینطور گیلگمش در حقیقت همین نسخه است، منتها نسخه سطح بالاشه، یه غریزه رو نمایندگی میکنه، نوعی غریزه لگام گسیخته‌ای که هنوز اجتماعی نشده، هنوز قانونمند نشده و هنوز سر تسلیم به قانون فرود نیاورده. بنابراین گذر کردن از خط قرمزها، طوری که پیرسالان شهر هشدار میدن، طوری که باعث شیون و گله‌گذاری مادرش میشه، در حقیقت به این معناست. یون یک گام جلوتر میذاره و میگه که باید هووه نماد پدر باشه. چرا پدر؟ یعنی به عبارت دیگه این دو مرد جوان که به هم رسیدن و دوست شدن و با هم متحد شدن و نیروهاشون به جای اینکه با هم گلاویز بشه همسو شد و هم افزا شدن، اولین فکرشون درآویختن با پدره. روانکاوی فرویدی به خصوص توضیح میده که مفهوم این چیه. من سعی میکنم مختصری در این مورد توضیح بدم. فروید بعدها به خصوص از تو اسطوره هایی که به جهان باستان قدیم مربوط میشه، اسطوره ادیپ شهریار رو برای بیان مقصود خودش در این مورد خیلی رساتر دید. این اسطوره تبسیه، به شهر باستانی تبس مربوط میشه و داستان هم در حقیقت در بخش بزرگش در تبس میذاره. من سعی میکنم خلاصه برای شما بگم. داستان مردی است که چون پدر و مادر شاه بودن و چون کاهنان پیش بینی کردن که این مرد جوان تخت و تاج پدر رو نابود خواهد کرد، بنابراین پادشاه شهر تبس به یک نفر از ملازمان از خدمتکاران خودش دستور میده که این بچه رو یه جوری از سر باز کنن. این میبره میده دست یه چوپانی، به این چوپان میگه این بچه رو بکش. چوپان دلش میسوزه و این بچه نوزاد رو سر یه تپه‌ای میذاره، دلش نمیاد بکشه، با یک سنگی پاشنه پای این بچه رو زخمی میکنه تا به خیال خودش از حرکت بچه هم جلوگیری کرده باشه، به این امید که خیلی خوب حالا بچه از گرسنگی میمیره یا یه جانوری میاد مثلا برش میده. ولی یک نفر دیگه میاد این بچه رو میبره و این چوپان هم میبینه، یعنی شاهد این صحنه است که بچه نهایتا نمیمیره و در واقع میره در یک خانواده معمولی دهاتی بزرگ میشه. و این بچه بعدها اتفاقا این هم در داستان در افسانه ادیپ شهریار آمده که زور بازوی بسیار داره، یلی یه تنه بچه‌های محله رو میزنه، اما با این شایعات ناگوار بزرگ میشه که اون
فرزند واقعی پدر مادر خودش نیست و در جستجوی پاسخ دادن به اینکه این شایعه آیا درسته یا نه، یعنی براش مسئله میشه، راه میفته و حسب اتفاق در یک سراحی یک مرد محتشمی رو که با ملازمان اندک خودش در حال حرکت بوده روی عرابه میبینه، درگیر میشه و میکشه، غافل از اینکه این فرد پدرشه، یعنی همون پادشاهی که بر اثر کهانت بچه رو از خودش رانده بوده، پادشاه شهر تبس. در ادامه مسیر وارد شهر میشه و میبینی که مردم از یک هیولایی به اسم اسفینکس که ما ابوالهول ترجمه میکنیم ناراحتن، ضمناً شاهشون رو از دست دادن و میگن که اگر هر کس بتونه که بر این هیولا که از ما قربانی میگیره غالب بشه، چیره بشه، ما پادشاهی شهر خودمون تبس رو به اون میدیم، از قضا ملکه ما هم بیوه شده. و بنابراین اودیپ شهریار میره با اون اسفینکس روبرو میشه، به معماش پاسخ میده، اسفینکس خودش رو از بین میبره و به عنوان یک قهرمان وارد شهر تبس میشه و بدون اینکه ملتفت باشه در حقیقت با مادر خودش ازدواج میکنه. از نظر فروید این داستان داره یک تنشی رو در داخل خانواده کلاسیک روایت میکنه که همواره و به صورت تکرار شونده به ویژه میان نوزاد پسر با پدر خودش رخ میده. دعوا یا نزاع بر سر چیه؟ بر سر پیکر مادره. شما در اقتباس سینمایی بسیار جالبی که پازولینی ساخته از اودیپ شهریار میبینید که مثلا در سکانس های اولیه فیلم سعی میکنه این تعبیر فرویدی رو با تصویر به صورت سینمایی به ما نشون بده. بنابراین شما تصویر نوزاد پسری رو میبینید که داره از پشت حالا پنجره یا نرده های تخت خودش نگاه میکنه، پدر آمده، بنابراین مادر حضور خودش رو به همسرش، به شوهرش تقدیم کرده، بچه حرمان ناشی از نبود مادر رو داره تحمل میکنه، گریه میکنه. ضمناً حضور پدر هولانگیزه، چون این پدر است که یک نیرویی داره که بچه نمیتونه، پسر بچه نمیتونه بهش غلبه بکنه، میاد و پیکر این زن رو که همه هست و نیست بچه بهش وابسته است از آن خودش میکنه و صداهای این پدر در داخل منزل هم طبیعتا نمیتونه صداهای خوشایندی برای این پسر باشه، برای این نوزاد پسر باشه. در واقع نیروتیک فیر، اصطلاح فرویدی نیروتیک فیر، ترس نیروتیک، ترسی که ریشه در ساختار عصبی روانشناختی بچه داره. آمدن این صدا به معنای قطع شدن لذت، به معنای تحمل فقدان مادره و به همین خاطر است که شما اولین نشانه ها رو در تطبیق هوووه با یک پدر میتونید در این متن پیدا کنید. چرا که هوووه هم به عنوان کسی که 7 پرده هول یا 7 هراس، 7 وحشت با خودش داره و صداش باعث وحشت میشه و باعث شکافته شدن زمین میشه معرفی میشه، هم توسط پیرسالان شهر هم توسط مادر به این شکل توصیف میشه. و بنابراین شما میتونید ببینید که داستان رو اگر بخوام با اون الگوی فرویدی یونگی بخوانیم، اون وقت به نظر میرسه که داره کشف رمز میشه. چی میگه فروید؟ بله، چون این تنشی به وجود میاد در خانواده کلاسیک و آنچه که پس از این تنش رخ میده باعث اجتماعی شدن پسر میشه. من مختصر میگم، مطابق با نظریه فرویدی بر اثر این رقابت ناعادلانه بین نوزاد پسر با پدر خودش 2 مکانیسم دفاع روانی فعال میشن. یکی همزاد پنداریه. پسر چاره‌ای نمیبینه که در برابر این هیولا که به منزل میاد باهاش همزاد پنداری کنه و حتی یک پیوند عاطفی درست کنه. آنچه که فروید میگه در حیات سیاسی با عنوان سندروم استکهلم مشهوره، یعنی چیزی که بین زندانی و زندانبان گاهی دیده میشه. زمانی که زندانی رو در شرایط سخت بیاندازن، مثلا سلول انفرادی و طولانی میشه، آنگاه این مکانیسم دفاعی روانی اونجا هم فعال میشه. یعنی زندانی برای اینکه هول و هراس ناشی از آمدن بازجو یا زندانبان خودش رو بتونه به لحاظ روانی هضم بکنه، شروع میکنه یک رابطه عاطفی رو باهاش گسترده کردن، یعنی به شکل تناقض‌آمیزی یک مسیر متفاوتی میره، باهاش دوست میشه، حتی باهاش دلبستگی عاطفی پیدا میکنه تا به این ترتیب یک حاشیه امنی برای خودش درست میکنه. این اتفاق در خانواده کلاسیک میفته. خانواده کلاسیک منظورم خانواده‌ای است که ساختارش اینجوریه،
یک پدر، یک مادر و فرزند. یک مثلثی هست: پدر، مادر، فرزند. در این خانواده کلاسیک نوزاد پسر که اینطور از حول پدر در عذابه، همزاد پنداری با پدر میکنه و بنابراین هویت جنسی مردانه رو با همه اون الگوهای رفتاری خودش از پدر میگیره، درونی میکنه. و مکانیسم دفاع روانی دوم فراموشیه. یعنی تمامی اون صحنه‌ها و موقعیت‌های وحشتناک که از نظر فروید با ترس و اختصاصی، کاستریشن، همترازه، همه اینها رو فراموش میکنه. یعنی مغز ما میره شروع به پاک کردن اون بخش‌هایی از خاطرات که خیلی هول‌انگیز و ناخوشایند و دردناک. بنابراین این اتفاقی است که به صورت بهنجار میفته و در اغلب جوامعی که میشناسیم و این ساختار خانواده کلاسیک رو دارن، در حقیقت دو قطبی جنسیتی اینجوری به وجود میاد: فرزندان پسر با پدر همزاد پنداری میکنن، فرزند دختر به خصوص با مادر، و این پدر است که در داخل خانواده در حقیقت نماد هم قانونه، به خصوص قانونی که از چارچوب خانه و منزل فراتر میره، یعنی قانون اجتماع، قانونی که پسر باید بپذیره، درونی بکنه و از طریق این پدره که مسیر خودش رو توی اجتماع باز بکنه. پس درست مثل هووه در جهان داستانی افسانه گیلگمش، مواجهه با پدر مواجهه با قانونه. نه تنها هووه خودش یک گماشته قانونی محسوب میشه، مشروع محسوب میشه، بلکه اصولا چیزی جز همین نماد مشروعیت، لژیتیمیسی نیست. پس مواجهه انکیدو و گیلگمش با هووه مواجهه با پدر در داخل خانواده، منتها حالا پدر در سطحی که در زمین میشه پیداش کرد، چرا که بعضی از این خدایان که در آسمان ها هستند و گیلگمش سفر پر مخاطره خودش رو با نیش و کنایه با اونها شروع میکنه. اینها هم میتونن نماد پدر باشن، میتونن نماد پدر آسمانی باشن، اما خب اینها تصمیم میگیرن با همین پدری که در جنگل ستر هست گلاویز بشن و اینطور اسمی در کنند و از دروازه ها و آستانه ها بگذرن. چیزی که این تفسیر یونگی فرویدی رو از افسانه گیلگمش و از ماهیت هووه یا خونببه مورد تایید قرار میده، این است که در تمامی نشانه های متنی و برون متنی هووه مذکره. یعنی ضمایر زبان اکدی وقتی که صحبت از هووه است مذکره، وقتی به صورت ضمیر غائب اشاره میکنن ضمیر مذکره. همینطور تمامی نشانه های باستان شناختی از اون پلاکی که گفتم که تصویر در واقع هووه رو تجسم یا تمثل کردن، اینها تصویر یک هیولای مذکر. به این ترتیب اگر بخوام برگردم و از جهان داستانی اون فیلم سین سیتی استفاده بکنم، همون قسمت دوم که اتفاقا اسمش هم به اندازه کافی دلالت بر مضمون محوری اون فیلم میکنه: A Dame to Kill For، یعنی زنی که برایش میکشند. شما در این قسمت میبینید که مارو به همراه یک مرد بزن بهادر دیگری به اسم دوایت، اینها با هم متحد میشن، منتها این بار میرن که یک زنی رو بکشن. اینها میرن تا با یک زنی که نقششو خانم ایوا گرین بازی میکنه، یک زن فتانی، یک زن فمفتل میگن، یک زن بدنهاد و بدسرشتی که علیه همه کس حتی همسر خودش توطئه میکنه، با این رو بشن و نهایتا این رو بکشن. پس شما در جهان داستانی سین سیتی هم میبینید که دو مرد که در زور بازوی فیزیکی، یعنی در غریزه خوبن، اینها میرن برای یک مواجهه بزرگ منتها با یک زن. شما در جهان داستانی گیلگمش میبینید که هووه مذکره، اون دشمن مشترکی که این دو با اتحاد با هم به جنگ با اون میرن در حقیقت یک نیروی مذکر و بنا به تفسیر یونگی و یونگی فرویدی پدر یا تجسم پدره. بنابراین در انتهای لوح پنجم مواجهه به این شکل روایت میشه: آری بکوب و به قصد مرگ بازش بکوب و خدمتگزارش را همزمان با او فرو کوب، چندان که بمیرد. انکیدو در خطاب به گیلگمش وقتی که با این هیولا مواجه شدند. گیلگمش با آنچه همدم او میگفت گوش فراداد، تبر خود به دست گرفت، تیغ از میان بند خیش برکشید و هووه را به قصد هلاک بر گردن زد.
و دوستش انکیدو از پس پشت به دو پیوست. هووه به ضربت سوم در غلطید و غریوهای سرشار از اضطرابش در حیرت فرو مرد. گیلگمش هووه نگهبان را سرد به خاک درافکنده بود. به تو فرسنگ دوتایی صدر بنان بر او بنالیدند. دوستش انکیدو او را با او به نیت مرگ فرو کوفته بود. جنگل ها به شیون در آمدند و صدرها بنالیدند. انکیدو نگهبان جنگل را به قصد هلاک فرو کوفته بود. کوهساران آرام یافت. همه بلندی های زمین آرام یافت از آن پس که هر 7 را به خاک مرگ افکندند و خرد و خسته آرام یافتند.